چی خیلی اوریا که بسام زفیجی محمد دای من دیدم شازه نمیاد بسن دیه هنگی چی؟ این بورا چی؟ این بورا چی؟ Ben dedim onu var ya. Ben ne diyeyim? جونم امین قربونت خدا hadi bakayım değil. Ucuz bir cengel mezahirinde. جوش اومد؟ آره؟ چهار پنج سال پیش که من و بابام میمدیم اینجا دیدیم یه شتر وسط جاده وایسیده این داشت گریه میکرد. گریه شتر خیلی غم انگیزه، یعنی از دو تا چشماش مثل بارون رد هم اشک میریزه. یعنی مثلا شاید دو سه روز سه چهار روز 5 روز شاید یه هفته تا ماه ها نمیاد وایسه، ولی تا 3-4 روزی گریه میکنه پای این جنازه این بچهش. بعد ما که رسیدیم و ما پریز دیدیم گرد کمر این بچه شتر رو 2 تا کرده، یعنی از وسط 2 تاش کرده بود. بعد تازم بود، یعنی آقا گرگه با صدای ماشین ما فرار کرده بود. بعد رفتیم و من خیلی سخت بود این گریه مادره رو که میدیدم و حالم بد شد. به بابا پریز گفتم این گرگه امروز باید به سزای اعمالش برسه. بعد رفتیم و تو تیم آوردن. گرما اینجا بالای 50 درجه میره. یه چشمه بود، رفتم سر چشمه دیدم یک اندازه یک کاسه آب داشت. بعد دیدم این اومده آب خورده و رفته تو این جنگل. بابا پریز میگفت تو اگر میخوای این گرگ رو امروز بگیریش باید اسلحه رو برداری و آب و هندونه بیای ردشو بزنی تا پیداش کنی. بعد چون تو اون تایم خیلی هوا گرمه، گرگ میاد چیکار میکنه تو زمین چاله میکنه. اینجا 70-80 سال که بکنی به آب شیری میرسی، رو گل میخوابه که گرما اذیتش نکنه. بعد کلش هم میذاره رو زمین که صدای پای آدمی چیزی اگه نزدیک شد فرار کنه. ما اومدیم ردش رو زدیم و حدوداً 20 کیلومتر من این رو ردش رفتم تا پیداش کردم و بعد
رفتم پیشش دیدم افتیده و زبونش هم در اومده. بعد دیگه قصه از اینجا تموم شد. همین دیگه لاوتر وسطه دیگه ما